این 4 نفر تو این منطقه بودن اون سالای که به هر حال من وارد اصفهان شدم و سعی کردم ضمن این که از اساتید منطقه خودمون پدر بزرگ و شاگردهای پدر و برادرانم استفاده کردم، بعد اونجا هم از شگرد کارهای این اساتید عزیز و بزرگوار استفاده کردم و از سال 81 بود که کارهای گروهی رو شروع کردم و جشنواره بسیاری رفته بودم تگ‌نوازی، ولی از سال 80 دیگه کارهای گروهی شروع کردم که الان هنری‌ها الحمدلله باعث شدن که خودشون برای خودشون دنبالش باشن آموزشگاه بزنن و آموزشگاه زدن و موفق شدن و هر کدوم از اونها باز خیلی از بر بچهای دیگر آموزش دادن و همه موفق و پیروز به شکر خداوند. خدمت شما عرض کنم که کارهای گروهی رو از سال 80 که شروع کردم تا الان 18 مقام برتر استانی و کشوری کسب کردم، 5 تا دیپلم افتخار. خدمت شما عرض کنم که بهترین ساخت آواز و سریال آواز در سریال غریبی آشنا بودی که از بهترین مقامی که به هر حال گرفتم اون زمان و الحمدلله بعد از اونم که دیگه از سال خدمت شما عرض کنم که مجلس‌های بسیاری دیگه خدمت شما عرض کنم که بیش از 1850 تا مجلس عروسی با دوتارم رفتم در تمام مناطق که فکرش حتی به شکرانه خدا اون موقع به قدر دنبال کار بودیم، به قدر نوآوری بودیم که دنبال کار نوآوری بودیم و داستان جدید بودیم که توی بعضی